چرخ گردون چه بخندد چه نخندد، تو بخند. مشکلی گر سر راه تو ببندند، تو بخند. قصه ها فانی و باقی، همه زنجیر به هم. گر دلت از ستم قصه برنجد، تو بخند. با سلام و درود به همراهان جان کانال داستان‌های کوچه. داستان‌های کوچه شما رو دعوت می‌کنه به سرگذشتی دیگر. داستان زندگی فیروزه. قسمت 3. بیدار شدم، یابی به صورتم زدم. سینم سفت شده بود. هنوزم درد می‌کرد. مامان شریفه صدام زد. رفتم ببینم کیه. که ابراهیمو دیدم. لحظه‌ای کپ کردم. اینجا چی کار می‌کرد؟ ابراهیم ابوذر با حرص نگاه می‌کرد. خبری از کریم نبود. ابراهیم تا منو دید سلام داد. جوابشو دادم. کنار مامان شریفه نشستم. ابراهیم پرسید خوبی؟ سوالش چه بی‌معنی بود. جواب ندادم. همین جواب ندادنم باعث شد ابراهیم کمی عصبانی بشه. دوباره پررو شد. گفت فیروزه، باید تو اتاق باهات حرف بزنم. به خودم جرأت دادم. گفتم حرف بزنی؟ من چند ماه پیش قسمت دادم با هم حرف بزنی. الان اومدی دنبال حرف؟ ببینم منیژه دلخور نشه. ابراهیم دهنکجی کرد. گفت دلم تنگت نشده که. منیژه منو فرستاده. بعدش شیردوشو از گوشه کتش نشونم داد. قلبم پر کشید. پس پسرم گشنه بود. بمیرم برات. خواستم بلند شم شیردوشو بگیرم. یهو مامان شریفه مانعم شد. مامان شریفه گفت نه خیر آقا، فیروزه شیری نداره بده. برو شیر خشک بخر. حرف مامان شریفه تموم شده نشده ابراهیم گفت به شما ربطی نداره. تا اینو گفت ابوذر منفجر شد. با صدای بلند گفت آقای به اصطلاح محترم بی غیرت، زن جوونتو در به در کردی، بعد با یه شیشه برداشتی اومدی طلبکارم هستی، بفرما بیرون. دست ابراهیمو گرفت و به بیرون اشاره کرد. ابراهیم عصبانی شد. داد زد شما چی کاره زن منی؟ ابوذر خیلی خونسرد لبخندی زد و گفت بفرما. ابراهیم با عصبانیت نگام کرد. رفت بیرون. با رفتنش بغضم شکست. با صدا گریه کردم. مامان شریفه اشکامو پاک کرد. گفت ببین فیروزه، این گیسو تو آسیاب سفید نکردم. روزگار سفید کرده. ابراهیم برمیگرده. این بار با شیردوش نه، با پسرت محمد برمیگرده. من مطمئنم. خدایا، یعنی میشه پسرمو بغل کنم؟ دوباره اشکامو با پشت دستم پاک کردم. گفتم راست میگی مامان شریفه؟ مامان شریفه قربون صدقم میرفت. آره گلم، آره عزیزکم. ابوذر که به حرف ما گوش میداد گفت پسرتون قانوناً باید حداقل تا 2 سالگی پیش شما باشه. خبر نداشت از لحظه تولدش. فقط یه بار بغلش کردم. گفتم چجوری؟ من نه درآمدی دارم نه خونه‌ای. ابوذر گفت یعنی هیچ حرفه‌ای بلد نیستی؟ خیاطی، آشپزی، آرایشگری؟ پریدم بین حرفش. گفتم خیاطی بلدم ولی کار ندارم. اشکال نداره. مادر، خانم بزرگمهر یادتونه تولیدی داشت؟ زنگ بزن ببین نیروی جدید نمیخوان. از خوشحالی زبونم گرفت. یعنی میشه؟ ذوق زده گفتم مامان شریفه با هم میای طلا فروشی؟ یه ذره طلا بفروشم برم خونه اجاره کنم دیگه مزاحم شما نشم. بعدش برگشتم سمت ابوذر. گفتم آقا ابوذر، من انشالله برم تولیدی خونه هم میگیرم. میتونین پسرمو بگیرین؟ گفتم به خدا هفته یه بار هم بغلش کنم هم خوبه. میشه تو رو خدا. فیروزه خانم، چرا هفته یه بار؟ پسر شما باید پیش مادرش باشه. با یکی از دوستام که وکیل خوبی حرف میزنم. چقدر خوب میشد. مثل یه رویا بود که بتونم پسرمو بغل کنم. با این خیال لبخند زدم. همراه با لبخند من مامان شریفه و ابوذر هم خندیدن. سریع پا شدم. مامان بریم؟ کجا میخوایم بریم بدون من؟ مامان شریفه و ابوذر
همزمان به جمله آسیه خندیدن. گفتن حسود خانم و نگاه. آروم گفتم من برم حاضرشم بریم. مامان شریفه گفت کجا دخترم؟ بیا یه چیزی بخور بعدن. از این همه محبت و مهربونی شرمنده می شدم. امیدوارم یه روز جبران کنم. آسیه سریع رفت سفره زیبا و مفصلی از صبحانه پهن کرد. میلی نداشتم. فقط دلم میخواست زودتر طلاها رو بفروشم برم سر کار تا پسرم رو بتونم خودم نگه دارم. چقدر خوب بود حامی داشتن. مامان شریفه، ابوذر، حالا حامی من شده بودن. نشستم سر سفره. کمی نون و مربا خوردم. دیگه نتونستم. مامان شریفه پا شد و حاضر شد. گفتم منم حاضر شم. رفتم اتاق، چادر سیاهمو برداشتم و سرم کردم. رفتم بیرون. ابوذر گفت تا سر بازار من شما رو میرسونم. از در که بیرون اومدم جواهر هم از در خونه اومد بیرون. یه پوزخندی به مامان شریفه و ابوذر زد. مامان شریفه سلامی داد ولی من سکوت کردم. میخواستم صندلی عقب بشینم که جواهر گفت فیروزه چیکار کردی که اینجوری تحویلت میگیرن؟ نکنه خبراییه؟ گفتم منظورت چیه؟ بعد خیلی بدجنسانه خندید با صدای بلند. خیلی خجالت کشیدم. ابوذر سرشو انداخت زمین. یه استغفراللهی گفت. پا رو ترمز گذاشت و سریع از محل رفت. خیلی شرمنده و خجالت زده شده بودم. سر بازار ما پیاده شدیم که ابوذر سرشو از پنجره ماشین آورد بیرون. طوری که مخاطبش من باشم ولی به مادرش گفت مادر من میرم پیش اکبر همون که وکیله ببینم چه جوری میشه. لبخندی زدم. مامان شریفه گفت برو پسرم خدا خیرت بده. بعدش هم دستمو گرفت. گفت بیا ما هم کارمون رو زود انجام بدیم. بریم تولیدی. چند تا طلا فروشی قیمت کردیم. آخر سر مامان شریفه گفت بیا من یه آشنا دارم. بریم پیشش. با هم رفتیم پیش یه مرد مسنی. 5 تا سکه همراه 2 تا علنگو و انگشتر دادم. اونم وصل کرد. بعدش هم پولو دستمون داد. اما اون پول خیلی کم بود. یه کمی رفتم تو فکر که چی کار میتونم بکنم. کل امیدم تولیدی بود که میتونم کار کنم و پول در بیارم. خرجی خودمو بدم. ولی تا اون موقع با این پول نمیتونستم کاری انجام بدم. یهو به خودم اومدم. دیدم مامان شریفه رفت توی طلا فروشی دیگه‌ای. یه تیکه طلا داد. از طلا فروش پول گرفت. من که دیگه طلایی بهش نداده بودم. حالا که تنها رفته بود. لابد نمیخواست من بدونم برای چی میخواد. شاید بنده خدا گیره نخواد من بفهمم. طبق حرفی که مامان شریفه زده بود با هم رفتیم به تولیدی. پیش خانم بزرگمهر. اون خوب مامان شریفه رو تحویل گرفت. اولش گفت والا نیرو جدید لازم ندارم. ولی چون خانم شریفه خودشون تشریف آوردن بعد از ظهر یه چرخ خالی میشه. میتونه سردوزی کنه. مامان شریفه تشکری کرد. گفت دخترم همین جوری که نمیشه. یه قرارداد ببندیم. خانم بزرگمهر گفت اول کارشو ببینم. ولی مامان شریفه با اعتماد به نفس گفت من به دخترم فیروزه مطمئنم. خانم بزرگمهر هم قبول کرد. قراردادو نوشتن. قرار شد از ساعت 3 بیام سر کار. با خوشحالی وصل نشدنی با مامان شریفه برگشتیم خونه. مامان شریفه کلید انداخت. میخواست در رو باز کنه. یهویی دستم با تندی عقب کشیده شد. برگشتم دیدم ابراهیمه که داره با چشمای بخون نشسته نگاه میکنه. یهو یه عربده‌ای کشید. از ترس اشکام ریخت رو صورتم. داد و عربده میکشید. این خونه برای کیه؟ و با اینا چه نسبتی داری؟ مگه من مردم که تو با این پسره بری بیرون؟ با حرفی که زد دست و پام سوس شد. گفت فیروزه بچه‌ت آوردم بهش شیر بدی. اگه نگی اوضاع چه قراره به والله نمیذارم روی پسرتو ببینی. با گریه گفتم باشه بهت میگم. گفتم رفته بودم طلاهامو بفروشم برم خونه اجاره کنم بلکه بتونم زندگیمو بگذرونم. جواهر تو خونه رام نداده. وسط حرفم پرید. گفت مگه من مردم؟ میرم برات اجاره میکنم. فقط از خونه این پسر یه لاغبا بیا بیرون.
یهو مامان شریفه دخالت کرد و با تندی گفت هوی چته آقا، صدات رو انداخته رو سرت. ما تو محل آبرو داریم. اولا که فیروزه دیگه با تو هیچ نسبتی نداره. الان دختر منه. یهو صدای جواهر اومد که با خنده گفت میشنوین همسایه ها، میگه دختر. حاج خانم پنهون کاری که نداره، بگو صیغه پسرم. با حرفای جواهر ابراهیم آتیشی شد که یهو مامان شریفه گفت بر شیطان لعنت، کافر همه را به کیش خود پندارد. دوما آقا، اون زمان که شما فیروزه رو طلاق دادی مردی. حالام را تو کج کن، از اینجا برو. یهو از ته کوچه صدای گریه نوزادی اومد. بند دلم پاره شد. پسرم بود که بغل مرضیه بود و داشت گریه میکرد. بی اراده سمت محمدم رفتم. مرضیه بچه رو داد بغلم. این دومی یا سومی بغل کردن محمدم بود. مامان شریفه اومد کنارم. گفت بیا تو. با هم رفتیم. مرضیه هم اومد. ابراهیم زیر چشمی نگام میکرد. حس خجالت بهم دست داد. مامان شریفه اخمی به ابراهیم کرد. گفت آقا، ما تو خونه آقا نداریم. شما بفرمایید بیرون. ابراهیم آتیشی شد. یعنی چی که بفرما بیرون ها؟ زن و بچه من اینجاست. شما چی میخواین از جون زندگی ما؟ یه لنگ پا پریدیم وسط زندگیمون. ابراهیم همینجوری حرف میزد. گفتم برو ابراهیم، برو. ابراهیم گفت چی میگی فیروزه؟ نگاه محمد آوردم دیدنت. خونم جوشید. دهنکجی کردم و گفتم زحمت کشیدی. ببین فیروزه، بریم اتاق با هم حرف بزنیم. چه حرفی ابراهیم؟ مگه من 8 ماه قسمت ندادم آوارم نکنی؟ الان دنبال حرفی ابراهیم؟ ابراهیم نگام کرد و گفت فیروزه، تو جوونی، خوشگلی، اینجا نمون، خودم خونه میگیرم برات. گفتم نمیخوام خونه. من حتی نمیخوام تو رو ببینم. برو، مزاحمم نشو. تا اینو گفتم ابراهیم باز عصبی شد. محمد رو از بغلم کشید. گفت باشه، خودت خواستی. دوباره با عصبانیت گفت مادر، پاشو بریم، عشقم منیژه منتظره. اشک تو چشام پر شد. به محمد نگاه کردم. مثل بچه گربه دور لبشو لیس میزد. مرضیه حرفی نزد. نمیدونم چی آروم آروم به مامان شریفه گفت و تندی از در رفتن بیرون. قلبم 1000 تیکه شد. با صدای بلند گریه کردم. آسیه اومد کنارم نشست و گفت گریه نکن آبجی فیروزه، همه چی درست میشه. مامان شریفه که رفته بود بدرقه اونا، دید من خیلی بیتابی میکنم. گفت ببین فیروزه، قوی باش. دیدی پسرتو آورد. مطمئن باش باز بر میگردم. ولی تو محل نده دخترم. فقط به خودت و پسرت فکر کن. بغلم کرد. پشتم رو نوازش کرد. گفتم مامان شریفه، قلبم رو شکستن. پسرم، دلم محمدم رو میخواد. صدای در زدن اومد. آسیه رفت دم در. ابوذر اومد. مامان شریفه چادری بهم داده بود. مرتب کردم. ابوذر اومد داخل. به احترامش بلند شدم و سلام کردم. ابوذر جوابمو داد. خجالتو گذاشتم کنار. گفتم آقا ابوذر، قرار بود با دوستتون حرف بزنین. چی شد؟ میدونی امروز؟ قطره اشکی از سر دلتنگی چکید رو گونه. بعد چند ماه ابراهیم پسرمو آورده بود. بغلش کردم. با پشت دست اشکامو پاک کردم. خیلی دلتنگش بودم. خیلی دلم بچه‌مو میخواد. تو رو خدا به پاتون میافتم. کار منو درست کنین. من بتونم بچه‌مو بغل کنم. من دلم تنگه. بچه‌م هنوز خیلی کوچیکه. ندیدین که تازه میتونست گردنشو سفت نگه داره. آقا ابوذر انگار احساسی شده بود. گفت صبر کنید. به رفیقم گفتم. گفت حل میکنه. فردا میریم. شما به رفیقم وکالت میدی. دیگه لازم نیست خودتون برین دادگاه. سر 1 ماه پسرتون. راستی اسم آقا پسرتون چیه؟ لبخندی از سر شوق زدم. گفتم محمد. ماشاءالله، چه اسم برازنده‌ای. سر 1 ماه پسرتون رو میتونین بغل کنید. یعنی میشه؟ خدا رو شکر کردم. اون شبو نمیدونم چجوری صبح کردم. صبح خیلی زود در خونه زده شد. کی بود و نمیدونم.
یاد اون شب افتادم که کریم پسر کوچیک مامان شریفه. شاید اون باشه. خیلی ترسیدم. نیم ساعت بعد مامان شریفه با لبخند اومد تو اتاق کنارم نشست. گفت ببین فیروزه، بهت گفته بودم این گیسو تو آسیاب سفید نکردم. درسته؟ چی شده مامان شریفه؟ الانم عین یه دختر خوب حرفمو گوش بده. ابراهیم اومده، باز پسرتو بهونه کرده. الان چند بار اومده دیدنت. ببین فیروزه، اگه تو بذاری من یه پدری از این ابراهیم در بیارم، اون سرش ناپیدا. الان نمیای بیرون. هر چی صدات زد محل نده. من پسرتو میارم تو اتاق. قلبم از خوشی ایستاد. پسرم آورده بود. کنجکاو شدم ببینم این دفعه با کی اومده. ولی مامان شریفه بلند شد. خنده نمکی کرد و گفت چشات ستاره بارون شده دختر. الان پسرتو میارم. دست مامان شریفه رو گرفتم و عمیق بوسیدم. گفتم ازت ممنونم. مامان شریفه آروم در و بست و رفت. بعد از چند دقیقه پسرم بغلم بود. دستاش توی دستم بود و با لذت نگاش میکردم که داره معصومانه شیر میخوره. گفتم کاش همیشه مال خودم بودی. پیش خودم بودی. همون لحظه بود که صدای هیاهو از حیاط شنیدم. صدای عربده های ابراهیم می اومد که به ابوذر می گفت خوشم نمیاد ازت. تو چی کاره زن منی؟ همون لحظه سراسیمه رفتم بیرون، نکنه خدایی نکرده بلایی سر پسر مردم بیاره. که ابراهیم بهم حمله ور شد و داد زد نکنه حرفای جواهر راسته و صیغه این یه لاقبا شدی فیروزه. جواب منو بده. از ترس داشتم به خودم میلرزیدم که مامان شریفه دخالت کرد و گفت به خدای احد و واحد، اگه الان صداتو نیاری پایین از خونه بیرونت میکنم. غلط کرد جواهر که اون حرفو زد. نه پسر من اهلشه، نه این دختر معصوم. از خدا بترسید. یهو ابراهیم چشماشو انداخت تو چشمام. گفت فیروزه، نمیخوام زنم بشی. تو رو خدا فقط از این خونه بیا بیرون. من خودم برات خونه میگیرم. از نگاه ابراهیم جا خوردم. اصلا با خودش نمیدونست چنده. محکم گفتم دروغ میگی. تو منو دوست نداری. اگه دوستم داشتی نمیشدی یکی عین جواهر رو دست به بی آبرو کردنم بزنی. اسممو تو زبونا بندازی. آبروی پسر مردمو ببری. دوستم نداری که نمیذاری پسر 6 ماهم تو بغلم باشه. ابراهیم زد تو سر خودش و گفت چه توقعی از من داری وقتی اومدی به یه غریبه پناه آوردی؟ گفتم غریبه؟ این غریبه ها از تو که شوهرم بودی، از اون جواهر که نامادرین بود بیشتر آبرومو خریدن و زمانی که جواهر تو محل رسوام کرد و رام نداد توی خونه بابام منو زیر پر و بالشون گرفتن. از صدای بلندم محمدم ترسید و گریه کرد. داشتم تکونش میدادم که آروم بشه. یه دفعه ابراهیم از بغلم کشیدش و گفت اگه بچه میخوای از این خونه پاشو تا مادری کنی. بعد هم به سرعت رفت. دوباره من مونده بودم و یک دنیا قصه. مامان شریفه اومد دست گذاشت رو شونم که شروع کردم به گریه کردن. ابوذر رو میدیدم که گوشه حیاط سرگردون ایستاده و نگاهمون میکنه. از شرم حرفای ابراهیم نمیتونستم تو صورتش نگاه کنم. ابوذر جلو اومد و گفت فردا دوباره با وکیل حرف میزنم و زودتر قرار دادگاه رو تنظیم میکنم. بچه‌تون زودتر بیاد پیش شما. یه لحظه مکسی کرد. آروم گفت مادر، اگه حضور من توی خونه باعث حرف و حدیث ها میشه، من چند وقتی رو میرم خونه یکی از دوستام. مامان شریفه نذاشت ادامه بده. گفت ما 3 تا زن تو خونه تنها چی کار کنیم؟ اونم با اون داداشی که تو داری. مگه میشه این دختر رو تنها گذاشت؟ یهو دیدی کریم اومد. من میتونم جلو اون تن لنده هورش رو بگیرم؟ نه مادر، تو امید این خونه ای. من واقعا اسباب زحمتم مامان شریفه. کاش اجازه میدادی من از این خونه میرفتم. حرفم تموم نشده بود که صدای کوبیده شدن در اومد. ابوذر رفت پشت در و دیدم که مرضیه اومده. ابوذر گفت لا اله الا الله. پسره میره مادره میاد. مادره میره پسره میاد. بس کنید دیگه.
مرضیه که انگار بخواد خبر مهمی بهم بده از دم در تو خونه رو نگاه کرد. گفت فیروزه باید باهات حرف بزنم. من دعانویس این دعا رو پیدا کردم. اگه پسرتو دوست داری، اگه میخوای برگردی به زندگیت، خودت باید همراه بیای وگرنه این طلسم باطل نمیشه. مامان شریفه پیش دستی کرد و گفت فیروزه هیچ علاقه‌ای به زندگی که توش هوا باشه نداره. برو از در این خونه بیرون. از مامان شریفه و این هوش و ذکاوتش در تعجب بودم. به مرضیه فهموند که شرط ادامه زندگی من طلاق منیژه است. فردای اون روز ابوذر رفته بود دنبال کارهای دادگاهی و به هم گفت نوبت دادگاه رو برای 1 ماه آینده تنظیم کرده. برای من 1 روز هم 1 ماه بود، ولی باید صبر می‌کردم. هر روز می‌رفتم تولیدی و برمیگشتم. از حقوقی که بهم میدادن ذوق زده بودم و پولامو روی هم میذاشتم بتونم یه خونه بگیرم. یه شب که از خستگی افتاده بودم سینم به شدت درد میکرد. با خودم فکر کردم الان 3 روز درداش بیشتر شده. به مامان شریفه گفتم ولی دیدم نگاهش غمگینه. گفتم چی شده مامان شریفه؟ گفت شیرت داره خشک میشه. وقتی بچه نباشه بخوره خود به خود خشک میشه مادر. انگار یه غم بزرگ اومد تو دلم. محمدم از شیر مادر بی بهره موند. بچه‌های دیگه تا 2 سال میخوردند. ولی محمد من توی همین شب بود که صدای کوبیده شدن در اومد. تعجب کردم. اون موقع شب کی میتونست باشه؟ ابوذر در رو باز کرد و فهمیدم اصرار داره که در رو ببنده. یهو ابراهیم پرید وسط خونه. اونم با بچه به دست. همین که محمد رو دیدم از خود بیخود شدم و روسری رو انداختم رو سرم و دویدم تو حیاط. ابراهیم گفت اگه محمد رو میخوای باید باهات حرف بزنم فیروزه. زیر نگاه دقیق ابوذر داشتم میسوختم. توی دلم دعا میکردم که مامان شریفه بیاد و قضیه رو جمع و جور کنه. ولی نیومد و پشت پنجره آروم ایستاده بود. ابوذر که فهمید متوجهش شدم گفت ببخشید و آروم از کنارم رد شد و رفت سمت پله ها. رفتم جلو و محمد رو از بغل ابراهیم گرفتم. نشستم رو تخت. گفتم تو این سرما چرا بچه رو بیرون آوردی؟ بالا سرم ایستاد و گفت به خاطر تو. چرا نمیفهمی؟ دلم واسه تو تنگ شده. فیروزه بیا دوباره خانم خونه من بشو. بیا بالا سر بچت مادری کن. ابوذر که فهمید میخوام حرف بزنم اونم رفت داخل. حالا من مونده بودم و ابراهیم. ابراهیم اومد نزدیکتر و آرومتر گفت فیروزه صدامو میشنوی یا نه؟ فیروزه من بدون تو نمیتونم. محمدو گرفتم. خودمو باهاش سرگرم کردم. ابراهیم ادامه داد فیروزه اون خونه بدون تو برام رنگی نداره. ببین بچه‌تو دوست نداری بالا سرش باشی؟ بازم اومد نزدیکتر و گفت تو مادر بچه‌ای منی. خواست دستمو بگیره که تندی بلند شدم و گفتم آره من مادر بچه‌تم ولی دیگه زن تو نیستم. هنوز یادت رفته مثل جنی ها شدی و از خونه پرتم کردی بیرون؟ تو آدم باثباتی نیستی. من نمیتونم با آدم بی‌ثبات زندگی کنم. من نمیتونم یه شب اینجا یه شب اونجا رو تحمل کنم. نمیتونم زیر حرفای مرضیه کمر خورد کنم. از شدت عصبانیت و ناراحتی دستان داشت میلرزید. مامان شریفه آروم از پله ها اومد پایین و به ابراهیم گفت حرفای فیروزه رو که شنیدی. الان میتونی بری. این دختر دیگه شیری نداره که به پسرت بده. خشک شده. ابراهیم آروم اومد جلو و گفت امشب محمد پیشت بمونه. محمد که حالا آروم خوابیده بود ابوذر اومد اونو بهم بده. وقتی خواست از اتاق بره بیرون یه لحظه ایستاد و مثل همیشه آروم و متین گفت فیروزه خانم جسارت نباشه ولی شما به اینکه ابراهیم زنشو طلاق بده و مجدد باهاش ازدواج کنید راضی هستین؟ گیج نگاش کردم. لبخندی زد و گفت ببخشید سوال بیجایی پرسیدم. یه لحظه به خودم اومدم و گفتم نه آقا ابوذر ابراهیم یه بار امتحانشو پس داده. کسی که طلاق گرفته برگشت سخته. از اینکه یک دفعه این سوالو پرسیده بود جا خورده بودم. تموم شب و از سوالش خوابم نبرد. اصلا نمیتونستم منظورشو بدونم. ولی همه فکرم به اینه که من فقط 17 سالمه. حقم یه زندگی آروم داشته باشم. نماز صبح بود. هنوز بیدار بودم.
مامان شریفه اومد کنارم و گفت دخترم، حس میکنم ابوذر بهت فکر میکنه. با خودت فکراتو بکن. اگه میدونی یه روز جوابت مثبت میشه، من اجازه بهش میدم فکرشو بیان کنه. از این گیجی در بیاد. از حرفاش اشکم در اومد. گفتم مامان شریفه نگید. من لایق ابوذر نیستم. حق ابوذر یه زندگی بی‌حاشیه است. نه من با بچه‌ای که رو دستمه. مامان شریفه اخمی بهم کرد و گفت دختر، این چه حرفی تو میزنی؟ مگه زنی که طلاق گرفته نمیتونه یه مرد رو خوشبخت کنه؟ دوماً مگه تو چند سالته که این حرف رو میزنی؟ تازه 17 سالته. ماشاءالله بر و رو هم که داری، خانم هم که هستی. پس میخوای برگردی زن ابراهیم بشی، زن یه مرد زندار 35 ساله؟ فیروزه، تو دیگه اسیر دست جواهر نیستی که به اجبار شوهرت بده. تو الان یه زن مستقلی. به خودت فکر کن. خودت باید تصمیم بگیری. زندگی با من روی خوش نداره مامان شریفه. جواهر و خانواده شوهر اولم به هم میگفتن نحس. میگفتن تو نحسی. میترسم واقعا نحس باشم و این نحسی دامن ابوذر رو هم بگیره. بازم مامان شریفه به هم اخم کرد و گفت دختر، خودت هم باور داری؟ نگو مادر، اینا همش اراده خداونده. مامان شریفه تا اذان صبح با هم حرف میزد. اما دل من راضی نمیشد که حتی یک ثانیه به ابوذر هم فکر کنم. درسته آقا بود، ولی حقش یه دختر با خانواده بود، نه مثل من بی کس و کار. با این فکر که میدونستم ابوذر حالا دیگه به هم حس داره، نمیتونستم توی اون خونه بمونم. برای همین صبح قبل از این که برم تولیدی رفتم دم در خونه جواهر. این آخرین شانسم بود، چون اول صبح بود، توی کوچه هیچ کس نبود. برای همین اگه جواهر شروع میکرد به داد و بیداد کسی نبود بشنوه. دستگیره در رو زدم. با کوبیدن دومی جواهر اومد پشت در. وقتی منو دید انگار گیرم آورده باشه، پایین چادرم رو گرفت و منو کشون تو خونه. محکم در رو بست. از این حرکت تند جواهر ترسیده بودم. چشام باز شده بود. گلومو فشار میداد و با حرص میگفت دختره چش سفید، تا با اون پسر سپاهی هستی که خوب میدونی چی کار کنی. خوبه با پای خودت اومدی در خونم. از این حرکت تند جواهر ترسیده بودم. با چشای حدقه زده به جواهر خیره شدم. زبونم قفل شده بود. به ایوون نگاه کردم، دیدم خواهرای ناتنیم دارن نگاه میکنن. دختر بزرگ جواهر مثل خودش بدجنسی میبارید. ولی دختر وسطیش نگاه مهربونی داشت. حتی از همین فاصله هم نگاه اشک‌آلودش رو حس کردم. با کشیده‌ای که جواهر بهم زد به خودم اومدم. دستمو گذاشتم روی جای انگشتای جواهر که خوب میدونستم خوب نقش بسته رو صورتم. به خواهرام نگاه کردم. دختر بزرگ جواهر داشت با خواهرش بحث میکرد. انگار خواهر کوچیکش میخواست بیاد پایین، ولی بزرگه نمیذاشت. لبام لرزید و به جواهر نگاه کردم. دختره هرس، داری چی کار میکنی بی خبر؟ ها؟ جواهر، من میشه بیام تو این خونه؟ تو رو خدا بذار بیام. میام کلفتی تو و دختراتو میکنم. میام کنیزتون بشم. ببین سر کار میرم و بهت پول میدم. به پات میافتم. جواهر به صورتم تف انداخت و گفت خفه شو دختره احمق، خفه شو. تو که تازه افتادی تو کار هرزگی. حتما پول خوبی در میاری. شنیدم این پسر ابوذر برو بیایی داره. همینجوری بمون تو اون خونه. هرچی پول مول داشتی میاری میدی بهم، وگرنه کاری میکنم مثل ابراهیم تو رو بندازم بیرون. فهمیدی فیروزه؟ باورم نمیشد از این همه وقاحت جواهر. گفتم جواهر، من اومدم التماست کنم بذاری من بمونم خونه بابام، در به درم نکنی. بعد تو چی میگی؟ چی میخوای؟ جواهر لبی کج کرد و گفت فکر کردی نمیدونم؟ شدی هرزه این پسر جانماز آبکش. دوباره دستمو گرفت. خواست منو بندازه بیرون. برای بار آخر هم به پنجره ایوون نگاه کردم. دختر بزرگ جواهر خیره نگاه میکرد، ولی دختر کوچیکش به وضوح معلوم بود که داره گریه میکنه. جواهر دستمو کشید و دوباره منو انداخت بیرون. انگشت اشاره رو تهدیدوار سمتم گرفت. گفت کاری که گفتمو میکنی، وگرنه بلای ابراهیمو سرت میارم. بعدش هم درو بست.
من دلم به دلخوشی‌های کوچیک خوش بود. بین این همه توهین و تهمت جواهر دلم خوش شد به خواهرم، به دختر کوچیک جواهر که حس دوست داشتن حتی از پشت شیشه سرد ایوون هم میشد حس کرد. با خودم فکر کردم اگه خواهرم محمدو ببینه مطمئنم عاشقش میشه. یعنی خواهرم میشه خاله. یک صدایی مثل بمب اومد از در. ابوذر بود که درو میکوبید. فیروز خانم، رفته بودی خونه خانم جواهر؟ ابوذر چقدر مؤدب بود که به جواهر با وجود توهیناش میگفت خانم. غمگین لبخندی زدم. گفتم همراهان جان کانال داستان‌های کوچه، از شما ممنونم که تا انتهای این ویدیو هم با من همراه بودید. لطفاً قبل از اینکه برید ویدیوی بعدی رو نگاه کنید، کانال داستان‌های کوچه رو سابسکرایب کنید، با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید. امیدوارم حال دلتون عالی باشه.